من امروز درباره یک آدرس صحیح و یک پلاک درست صحبت میکنم. حسادت. ببینید عزیزان من، دارم تکنیک بهتون میدم. چنانچه فکر میکنی که از قدرت حسادت داری آسیب میبینی و داری رنج میکشی و میخوای از این رنج حسادت آزاد بشی، این یک کار ساده رو انجام بده. به نام تو که سرآغاز هر کلامی و درود سپاس بر تو. در این لحظه و این زمان میخوام درباره حسادت صحبت کنم. تعریف حسادت چی هستش؟ هر آنچه که درباره حسادت میتونه به شما کمک بکنه برای این که بتونید توی زندگی خودتون، چه روابط، چه کسب و کار، چه در سلامتی و آرامش و چه در یادگیریتون، از ابزاری استفاده کنید که سرعت رشدتون بیشتر باشه و برای شما دستاوردهای خوبی رو به همراه داشته باشه. من امروز درباره یک آدرس صحیح و یک پلاک درست صحبت میکنم. حسادت و هر آنچه که تاکنون درباره اون تعریف شده برای خودتون نگهش دارید. من چیزی رو نه تایید میکنم و نه چیزی رو تکذیب میکنم. من در جستجوی آگاهی خردمندانه برای بهره‌وری بیشتر در زندگی خودم و دیگران بودم. الان هم که در این لحظه و زمان با شما صحبت میکنم، تمام تجربیات من، تحقیقات و مطالعه من درباره خودم و درباره کسانی هستش که حسادت رو تجربه کردن، باهاش زندگی کردن و تونستن ازش با کمک‌های درست در پلاک‌های درست استفاده کنن و عبور کنن. حسادت، خواستن برای نخواستن چیزی هست که برای یک شخص یا یک گروه میتونه چی بشه؟ اتفاق بیفته. بسیار خوب، تعریف حسادت مشخص شد. خواستن برای نخواستن. ما میخوایم ببینیم نیروی حسادت از کجا تأمین میشه و آیا حسادت قدرت و توانایی داره که به ما آسیب بزنه؟ قدرتش چقدر هست؟ نیرو و توان حسادت توسط یک فرد که چیزی رو برای کسی میخواد که اون فرد اون چیزی رو که داره یا در حال تلاش برای به دست آوردنش هستش رو به دست نیاره. من در مورد این نیرو و توان صحبت میکنم. اول اجازه بدید که در مورد موضوعاتی که مربوط میشه به حسادت بیشتر صحبت کنیم و با این موضوع بیشتر آشنا بشیم. پس میریم سراغ اولین موضوع، ریشه حسادت. ریشه حسادت چی هستش؟ ریشه حسادت یا ژنتیکی هستش یا ریشه حسادت از طریق محیط و خانواده اتفاق میفته. خب حسادت خواستن برای نخواستنه. پس چطور میتونه به صورت ژنتیکی باشه؟ از طریق کدهای DNA از پدر، مادر یا خانواده قبل از پدر و مادر به فرزند به ارث میرسه. در بیشتر موارد محیط هستش که میتونه اثرگذار باشه برای اینکه اون حسادت رشد بکنه و تبدیل به یک قدرت و یه نیروی بشه برای فرد
که بتونه برای دیگران نخواد. در گذشته‌های کهن، حداقل در ایران که بیشتر شما رو شناخت دارید، به حسادت میگفتن چشم زدن یا چشم زخم. طرف با نیروی چشمش میتونه زخم یا آسیبی رو به فردی وارد بکنه. خب این قاعده حسادت در ژنتیک هستش که از پدر یا مادر یا خانواده های قبل از اونها به فرزند به ارث میرسه و اون فرزند میتونه چیکار بکنه؟ از این نیرو و قدرت استفاده کنه برای آسیب زدن به دیگران. در ابتدای کار خب متوجهش نیست فرد و آسیب میزنه، حتی برای خوشایند دیگران، اما بعد از یه مدتی به عنوان یک ابزار استفاده میشه. در موردشون بیشتر صحبت میکنیم. ابتدای امر محیط خانواده چطور میتونه اثرگذار باشه؟ پدر یا مادر در محیطی که فرزند رو دارن پرورش میدن، اونو به آنچه که به دنبال رؤیاهای خودش هست ارتقا نمیدن. یعنی اینکه فرزند نمیاد رؤیای خودشو به حقیقت برسونه. پدر و مادر در مورد تمام آنچه که اون بچه به دنبالش هستش که رشد بکنه، در اون موضوع پرورش پیدا بکنه، پدر و مادر به خاطر کمبودهای خودشون مسیر خواستنشو عوض میکنن. به عنوان مثال بچه ها دوست دارن که با بچه های دیگه بازی بکنن، اما شبکات اجتماعی به پدر و مادر یاد دادن کوچه خطرناکه، بچه های مردم با تربیت نیستن، برای اینکه تو با تربیت باشی باید از اونها فاصله بگیری. حالا تربیت رو چی تعریف میکنن؟ یعنی این که در یک جمع خانوادگی یا دوستان اونقدر اون بچه ساکت و تو لک باشه که همه میگن چه بچه آرومی داری. یعنی تایید پدر و مادر توسط دیگران معنای تربیت سالم میده. غیر از این هم نیست. با هر خانواده‌ای که صحبت میکنی اگر هم انکار کنه، تو خلوت خودتون هم برید، شما تربیت رو همین تعریف میکنی. یه بچه‌ای که آرومه و اگر هم صحبت میکنه از ادبیاتی استفاده بکنه که حتی اگر کودک است برای بزرگترها جذابیت داشته باشه و بگن که چه تربیتی کردی فرزندتو. در اصل اون فرزند از رؤیاها و خواسته های خودش دور مونده و اون فرزند داره تبدیل میشه به یک فرد حسود، چون آنچه که خواسته در رؤیاهای خودش بهش نمیرسه. وقتی که بهش نمیرسه، برای دیگران که در مسیر زندگیش در تلاش برای رسیدن هستن ایجاد مزاحمت میکنه. خب مزاحمت در حسادت به هیچ عنوان نمیتونه قطعاً فیزیکی باشه. نیرویی که در حسادت وجود داره برای این که اون فردی که در مسیرش میخواد بهش حسادت بکنه کافیه تا بتونه مانعش بشه. خب حالا اینجا ریشه حسادت رو میذاریم، میریم یک گام جلوتر، بعد برمیگردیم مجدداً ریشه رو یک بار دیگه هم بررسی میکنیم. در حال حاضر میخوام در مورد موضوع یا قدم بعدی حسادت صحبت بکنم. اثر حسادت. حسادت در کجاها میتونه اثرگذار باشه؟ در مورد 5 مطلب اساسی زندگی یا ثروت‌های زندگی. میخوای بگی یه فرد ثروتمنده، باید در 5 اصل به ثروت رسیده باشه. 1. یادگیری، یعنی تونسته باشه دانش بسیار زیادی داشته باشه، بهش میگن یادگیری. حالا این دانش یا دانش‌های ضروری هستن
مثل علوم پایه یا دانش‌های غیر ضروری هستند مثل علوم سبک‌های مختلف زندگی و رشد فردی. از این نظر غیر ضروری هستند چون ما به صورت غریزی هم میتونیم اونها رو داشته باشیم، ولی وقتی که بری دانشش رو یاد میگیری، یادگیری باعث رشد تو در علوم پایه تو خواهد شد و در زندگی تو به تو کمک خواهد کرد. موضوع بعدی اقتصاد هستش. اثرات حسادت در اقتصاد خانوادت و اقتصاد فردی. حسادت در روابط، حسادت در سلامتی و حسادت در آرامش تو. اولین حسادتی که شما تجربه میکنید حسادت در خانواده هستش، بین خواهر و برادر، حسادت بین مادر و دختر، حسادت بین پدر و پسر که بیشتر شایع است. من در تجربیات خودم شایع ترینشو در ابتدا توی خانواده دیدم. پس اگر دختری رو دیدی که در روابط با تو دچار حسادت هستش، برو بگرد در ریشه خانواده خودش. یک کسی هست که به اون حسادت رو آموزش داده یا به صورت ژنتیکی بهش انتقال پیدا کرده. ببین مادره یا پدره، یا آموزش ها توسط خواهر یا برادر یا پدر یا مادر آموزش داده شده. اون کسی که در روابط با تو حسادت میکنه قطع به یقین از این دوال خارج نیست که از تو خانوادهش بیرون اومده، یا ژنتیکیه یا از طریق آموزش خانواده بوده. بگرد دنبال کودکیت، چنانچه حسادت داری و نمیخوای حسادت داشته باشی، ریشه اون در کودکیه. خب اثرات حسادت در اقتصاد چگونه هستش؟ کسب و کار انجام میدی، خیلی هم موفق میشی، به مرحله مالی که میرسی میبینی پول زیادی به دست نمیاری. یکی از فاکتورهای اقتصاد خراب تو حسادته. حالا جلوتر بهتون میگم چطور این صحبت ها داره گفته میشه که شناخت حسود و وقتی آدرس بدم متوجهش میشید. توی روابطتون هستش، میگن که تو رابطه هاتون با کسی صحبت نکنید، نگید، چون اونها میتونن رابطه هاتون رو خراب بکنن. اینا اثر حسادته. قدرت و نیرویی که نخواستن رو برای شما میخوان. و آرامشتونه. یکی از علل دیدن خوابهای زیاد، مخصوصاً خوابهایی که توش پریشانی هستش، یکی از علل دیدن خواب پرواز یا شنا کردن، یعنی از روی آب راه رفتن، یکی از عللشون حسادته. میدونید چرا؟ چون قدرت و نیروی توان تو در خواب به صورت ذهنی ذهن تو میسازه و تو میدونی این قدرت و قابلیتی داری، اما در بیداری نمیتونی از ترسات عبور کنی. یکی از علل بزرگش حسادته. در سلامتی بسیاری از افرادی که بیمار میشن، خیلی هایی که میگم، وقتی میگم بسیار، عامل مهمش حسادته. اینها اثرات حسادت روی سلامتیت اثر میذاره، روی آرامشت اثر میذاره، روی روابطت با دیگران اثر میذاره، روی اقتصادت اثر میذاره، روی یادگیری هات اثر میذاره.
در موردشون یه مقداری توضیح دادم و جا داره که ساعتها و ساعتها در مورد این موضوع صحبت بکنم. در مورد ریشه حسادت و اثرات اون صحبت کردیم. اما یک موضوع بسیار مهم در این قسمت داریم، این که نیروی حسادت از کجا تامین میشه؟ این قدرت و نیرو از کجاست؟ بعضی‌ها انکارش میکنن، بعضی‌ها تاییدش میکنن. اما در مورد نیروی حسادت با شما صحبت میکنم. یه آدرس صحیح با یه پلاک درست. نیروی حسادت از آرزوها و رؤیاهایی که توسط اون فرد دست نیافتنی شده تأمین میشه. پس انرژی آرزوها و رؤیاهایی که دست نیافتنی شدند و غیر قابل دسترس هستند متمرکز میشه در نخواستن برای یک شخص یا یک گروه. یک بار دیگه براتون میگم این آدرس صحیح و این پلاک درست چی هستش؟ نیروی حسادت از طریق انرژی رؤیاها و آرزوهای سرکوب شده و دست نیافتنی ایجاد میشه. این حقیقتی هست که تا به حال دربارش هیچ صحبتی نشده. پس یک رؤیای سرکوب شده 50 ساله و یک رؤیای سرکوب شده 5 ساله. من در مورد سن صحبت نمی کنم، در مورد انرژی رؤیاهای سرکوب شده یک انسان صحبت می کنم. رؤیایی که 50 سال در حال سرکوبش اون فرد. قدرت انرژی آزاد شده‌ای که میتونه بهت آسیب بزنه بسیار زیادتر از رؤیای انسانیه که 5 ساله در حال سرکوبشه. چرا؟ چون حجم انرژی که درش ذخیره شده تا بتونه اون رؤیاشو دست پیدا شده برای خودش بدونه بسیار قدرتمند هستش. حالا شما سر راهش قرار گرفتی و اون رؤیا رو داری زندگی میکنی یا اون رؤیایی که اون داره رو به سمتش داری حرکت میکنی؟ اون رؤیاشو در تو میبینه. پس تمام انرژی و نیرویی که نتونسته به اون رؤیا برسه و دیگه میترسه که بهش برسه رو آزاد میکنه برای نخواستن. دوست داره اونو دیگه در تو هم نبینه. به همین خاطر هستش که تو به سختی دچار زخم میشی. زخم‌هایی که توی مغزت اثر میذاره، رؤیاهای تو رو زخمی میکنه. گفتم بهتون نیرو و قدرتی در وجود شما هست که شما رو به سمت خواسته هاتون حرکت میده. بهش میگیم نیروی انرژی، نیرو و توانی که در تک تک سلول های شما وجود داره و در مغز تولید میشه. و وقتی که حسادت به عنوان یک نیروی درونی آزاد میشه در وجود شما میشینه، در تک تک سلول هاتون، و چون افکاری بر این نیروها سوارن، افکار نخواستنها، افکار نشدنها، افکار دردها، اینها در سلولهای عصبی شما اثرگذار میشن و باعث میشن در برنامه هاتون اختلال ایجاد بشه. برنامه های کاریتون مختل میشه. شما درست دیگه نمیتونی برنامه هاتو اجرا کنی. تصمیم گیریت عالیه، ارادت عالیه، دلایلت عالیه، به درستی حرکت کردی، اما
توی برنامه ریزی‌هات تغییراتی هی ایجاد میکنی و در عملت کارهای دیگه ای رو انجام میدی. نتیجه اون چیزی نیستش که حالا به دستش میاری. پس حسود میتونه به وسیله اون قدرت و نیروی درونی این اتفاق رو برای تو ایجاد کنه که در گذشته بهش میگفتن شما دچار چشم زخم شدی، شما رو نظر زدن. نظر یعنی نگاه. از طریق چشم ها انرژی، نیرو و توان به کار تو، به افکار تو، به شرایط زندگی تو وارد میشه و هوشمندانه میخواد که در وجود تو بشینه. اما مانند یک اسبی که یک سوارکارم داره، بر اون انرژی، نیرو و توان رؤیاهای از دست رفته، آرزوهای برباد رفته نشستن و میتونه روابط تو رو تیره و تار کنه. من دیدم که مادری نسبت به زندگی دختر خودش حسادت داره و زندگیشو به هم ریخته بدونی که کلامی بگه. به دامادش رسیدگی میکرد، به دخترش رسیدگی میکرد و ازشون مراقبت میکرد، احترام میذاشت و هیچ کس نفهمید که اون مادر حسادت کرده. یکی از عوامل بزرگ و مخرب بر هم ریختگی روابط حسادته. پس فهمیدید که اثرات حسادت چه شکلی خودشونو توی زندگی ها نشون میدن؟ حسود به عنوان شریک اقتصادی تو کسب و کارت وارد میشه و روابط تو رو با همسرت، با فرزندت میبینه. پیش خودش حساب میکنه که این اگر اقتصادش بهتر بشه، فقط فکر میکنه فقط فکر، که اگر اقتصادش خوب بشه چقدر روابطشون عالی تر میشه. اینجاست که موتور حسادت فعال میشه. خودش هم به درآمدی نمیرسه، اما تو هم هرچی تلاش میکنی نمیرسی. این اثر حسادته. این قدرت و نیرو بسیار بسیار به آدما در طول تاریخ تونسته چیکار بکنه؟ ضربه بزنه. شما فکر میکنید که سازمانهای بزرگی از این قدرت و نیرو آسیب دیدن. در گذشته آدمها رو جمع میکردن، پیدا میکردن و کنار همدیگه قرار میدادن و از اینها به عنوان ابزار استفاده میکردن. یه نکته ای رو میخوام بهتون بگم که این نکته تا حالا جایی گفته نشده. حداقلی که من طی این 30 سال تحقیقم جایی نشنیدم ندیدم و شما امروز قسمت هستش که هم ببینید و هم بشنوید. طلسم و جادو. دعا. اولا قدرتمندترین دعانویسا کسانی هستند که از نیروی حسادت بسیار بالایی برخوردارند. پس نشان دهنده این هستش که اگر یک دعانویسی یا جادوگری یا طلسمگری که برخوردید که گفتن که کارش درسته، بدونید که اون از قدرت حسادت بالایی برخورداره. حالا حسادت مکانش در کجاست؟ ما از کجا این نیرو، انرژی و توان از کجا آزاد میشه در وجود انسان؟ در کجا ایجاد میشه؟ در کجا تولید میشه؟
و از کجا انتقال پیدا میکنه. یک قدرتی در انسان هست به نام چشم سوم. بسیار خوب. چشم سوم در مغز میانی هستش. پس حسود از طریق چشم سومش این کار رو انجام میده. کسانی که چشم سوم قدرتمندتری دارن به عنوان یک نیرو و توان میتونن ازش بهره بری کنن برای رشد تعالی خودشون و خانوادهشون. ازش استفاده میشه برای حسادت. شما تشریف میبرید پیش یک دعانویس یا جادوگر و به شما میگه برای شما یک دعایی نوشته شده و شما طلسم شدی و باید برای شما یک دعایی بهتون بدم، بخورید، بسوزونید، همراهتون داشته باشید، بپاشید، هر کاری که بهتون میگم بکنید. عزیز من، بیشتر این دعاها، جادوها و طلسم‌هایی که میفرمایند که برای شما نوشته شده اسمش حسادت. هیچ دعایی در هیچ کجایی برای شما در بیشتر مواقع نوشته نشده و ثبت نشده، اما کسی هست که به شما به شدت حسادت داره و در جهان هستی اونقدر کدنویسی حسادت اینقدر در هم تنیده است که به صورت یک جادو و طلسم دیده میشه و گاهن با یک باطل سر، باطل طلسم، نمیدونم باطل دعا چه کار میکنن؟ اون حسادت رو میخوان از روی شما بردارن که من جلوتر بهتون میگم چگونه میشه این کار رو انجام داد و نیازی به هیچ دعا و جادو و طلسمی نباشه. در حال حاضر میخوام درباره آدرس صحیح و پلاک صحیح درباره حسادت که آدم حسود چگونه شناخته بشه، آدرسش چی هستش، میخوام صحبت کنم. شناخت حسود. ما یک انسان حسود رو از کجا میتونیم بشناسیم؟ چه مشخصاتی داره؟ ما میخوایم کسب و کار را بندازیم، میخوایم وارد یک رابطه بشیم. چطور مشخص کنیم که این فرد یک انسان حسوده؟ حسود 2 مشخصه همیشگی داره. یک، نگاهی که به تو میکنه، به کسب و کارت یا به سبک صحبت کردن در یک رابطه. رفتی نشستی باهاش توی کافی شاپ، داری یک نوشیدنی میخوری، میخوای یک خوراکی رو مصرف بکنید با هم دیگه، نگاه میکنی که اون چگونه به تو نگاه میکنه و همیشه حسود چنانچه روبروی تو نشسته باشه درباره یک موضوعی که خودش نداره با تو درباره‌اش یک جمله همیشه میگه. یک جمله. این جمله رده، همیشه رده. شما صحبت میکنی، گفتگو میکنی در مورد اتومبیل، در مورد خونه، در مورد کسب و کار، بیزینست و صحبت میکنی. وقتی که نوبت صحبت او میرسه، بعد از یک جمله و 2 جمله این جمله رو بیان میکنه که من هیچ علاقه‌ای به این موضوع ندارم. تو روابط من میگه من علاقه‌ای به این ندارم. لطفاً وقتی که طرف این جمله رو گفت
به چشماش نگاه کنی. چنانچه وقتی این صحبت رو کرد چشماشو از رو شما برداشت و به سمت چپ یا راست پایین نگاه کرد. بدونید اون توی حسرت یک رؤیا و آرزوست و اون حسرت تبدیل به حسادت شده. او سر همون چیزی که به شما گفته علاقه ای ندارم و دیده که تو علاقه داری و در موردش صحبت کردی، از همونجا کارت تمومه و حسادت شروع شده. و مطمئن باش که توی بیزینست با آدم حسود هرگز موفق نخواهی شد. هرگز. چون اون خیلی از جاها دست خودش نیست. من پدری رو دیدم که لذت می‌برد از این که نسبت به دیگران آسیب می‌زد و من شاهدش بودم که توی جاده یه ماشین صفری داشت جلو میرفت و میگفت عجب لاستیکی داره و لاستیک اتوبوس میترکید. چه گاوی هست و گاوش میمرد. چقدر تو همش سالمی، هیچ وقت تا حالا دکتر نرفتی و طرف فردا بعد از 50 سال میرفت دکتر و از این کار خوشش میومد. میگفت دمم گرم. تا اینکه ازدواج کرد و بچه داشت. از بچهش خوشش میومد. بچهش مریض میشد. بچهش راه میرفت میگفت ماشاءالله راه رفتی. میخورد زمین، پای بچهش به شدت آسیب میدید. اتومبیل خرید. میگفت یک ماشینی دارم. ماشینش موتور میتره. دید که اصلا نمیتونه دیگه کنترل کنه. یعنی حسادت وارد عرصه زندگی خود حسود میشه و به افراد خانواده خودش حتی آسیب میزنه. پس شناخت حسود رو براتون معرفی کردم با یک آدرس درست و پلاک صحیح. شما هیچ راه دیگه ای نداره که حسود رو بشناسید. اگر راه دیگه ای داشته باشه قطع به یقین من کشفش میکردم و اگر شما راه دیگه ای برای شناخت حسود در کمترین ثانیه های ابتدای آشناییتون داشتید برای من بفرستید. یه مثال میزنم تا بیشتر آشنا بشید با شناخت حسود. به عنوان مثال وقتی که تو گفتگو و صحبت با همدیگه هستی، اون فرد درباره اون چیزی که تو علاقه‌مند هستی میگه من هیچ علاقه ای ندارم. چطور؟ مثلا میگه من خیلی اهل پول نیستم، من خیلی اهل رانندگی نیستم. بعد نگاه میکنیم این رانندگیش افتضاح هم هست و اما عاشق ماشینه، اما هیچ وقت با تو صحبت نمیکنه در مورد ماشین. اون در مورد اتومبیل حرف نمیزنه، او در مورد رانندگی صحبت میکنه. چون چند لحظه رانندگی تو رو دیده و رفته تو حسادت که خودش راننده خوبی نیست و اما میگه رانندگی اصلا چیز بدیه. یا میگه که خیلی مهم نیستش که ماشینت چی باشه، اصلا برام فرقی نمیکنه ما اتومبیلم چی باشه، مهم اینه که یه وسیله باشه که تا برسونه منو به مقصد. این افراد خود حسودن. به عنوان مثال با طرف صحبت میکنی، میگه من اهل آرایش نیستم، من اصلا اهل بزک بزوک نیستم، من اهل تفریح نیستم. چیکار داریم؟ خونه میمونیم. اینها ریشه های اصلی حسادت. انسان حسود رو میخوای بشناسی، در اولین جلسه و اولین نشست خوب به جملات اولش گوش بده.
حتی اگر این فرد پدرته. چند تا فاکتور براش صحبت کن، میبینی که یکی از اون فاکتورها رو حذف میکنه و علاقه‌مند به شنیدنش نیست. بدون که پدر تو در حسرت یک موضوعی گرفتاره، رؤیا و آرزویی سرکوب شده که میتونه تبدیل به حسادتی بشه برای پسرش یا برای دامادش که خیلی دوستش داره. اما حسادت موضوعی نیستش که ربطی به دوست داشتن یا علاقه داشته باشه، چون انرژی، نیرو و توانی از یک رؤیا و آرزوی سرکوب شده است که در یک لحظه آزاد میشه و اون فردی که دکمه آزادیشو میزنه رو دامنشو میگیره. یه لاستیک خوشگل و زیبا برای یه اتوبوس دکمه حسادت این فرد رو زد و باعث شد که لاستیک بترکه. پس دقت داشته باشید که یک حسود چگونه شناخته میشه. چگونگی برخورد با آدم حسود. یه آدم حسودی بهش برخوردی، چی کار باید بکنی؟ لطفاً از آدم حسود فاصله بگیرید. درباره کارتون، روابطتون، سلامتیتون، آرامشتون با حسود صحبت نکنید، چون مطمئناً آسیب خواهید خورد. به همین خاطره که با هر فردی که یک انرژی تخریب شده‌ای در خودش داره که میتونه بهت آسیب بزنه، میتونی نشست و برخاست کنی، اما با حسود نمیشه. لطفاً از حسود فاصله بگیرید. لطفاً حسودها رو در زندگیتون کناره‌گیری کنید. حالا این حسود مادرته، چه کار بکنیم؟ مادر رو که نمیشه حذف کرد و حسادتش ژنتیکی بهش رسیده. چه کار باید کرد؟ به مادر احترام بذارید، به مادر محبت کنید، اما درباره مسائل مهم و بروز، درباره تصمیمات و برنامه‌های آینده هرگز باهاش صحبت نکنید، چون سد بزرگی میشه برای رشدتون. مادره، دوستت داره و عاشقته. حسادت یک انرژی و نیرویی هستش که از مغز میانی آزاد میشه و به تو انتقال پیدا میکنه. هرگز اون پدر، هرگز اون مادر برای تو بدی نمیخواد، ولی قدرت و نیروی فشرده و جمع شده در یک محیط آزاد شده و میتونه تو رو به اون چیزی که درباره‌اش صحبت کردی دیگه نرسونه. پس اینکه چگونه در برخورد با یک حسود ما بتونیم خودمون رو نجات بدیم، این هستش که در مورد برنامه‌های آینده‌تون باهاشون صحبت نکنید. در مورد دستاوردهایی که به دست آوردید در زندگی صحبت نکنید. به هیچ عنوان در تعریف کردن اغراق نکنید، چون به محض اینکه اغراق بکنی اون دکمه حسادت رو فعال کردی و قطعاً تو آسیب میبینی از اون ناحیه. آدم حسود در بیشتر مواقع دوست نداره که تو آسیب ببینی، ولی تو دکمه رو فعال کردی. 2 تا دوست بودن که مثل برادر بودن. یکی هرچی بیزینس انجام داده بود به درآمد نرسیده بود و یکی درآمد خوبی داشت.
و این دوتا دوست خیلی همدیگر رو دوست داشتن. اما دوستی که ثروتمند بود برای این که بتونه به دیگران کمک بکنه قسمتی از پولی که داشت به نیازمندان میبخشید و این دوست فقیر شاهد این ماجرا بود. چند باری این دوست فقیرش رو با خودش برد برای اینکه به نیازمندان کمک کنه، همراهش باشه و کمکش بکنه. دکمه حسادت این دوست فقیر خورده شد و اون ثروتمند در کمتر از 1 سال همه اون ثروتی که طی سالها تولید کرده بود، ایجاد کرده بود، همش از بین رفت توسط خود اون فرد، یعنی خود صاحب مال. و اون درآمدی که به صورت ثابت دائما به زندگیش وارد می شد هم قطع شد و همه آنچه داشت رو از دست داد و فقیر شد، فقیرتر از اون دوست فقیرش شد. و وقتی با دوست فقیرش که از قدرت حسادتش استفاده شده بود صحبت کردم و گفتم که تو کردی. برگشت گفتش که من نکردم، خودش کرد. چون من خیلی کوچیک شدم و خرد شدم وقتی دیدم اون میتونه دست بچه ها بستنی بده اما من نمیتونم. رؤیایی که دوست داشتم و فکر میکردم دیگه نمیتونم و درد کشیدم از اینکه اون میتونه. ببینید نمیخواسته این کارو بکنه، این قدرت و نیرو در یه جا ذخیره شده بود، دکمش خورد، کار تمام. بسیار خوب، درباره حسادت صحبت کردیم. در پایان فردی که حسوده، شخصی که حسوده یا به صورت ژنتیکی یا از طریق آموزش پدر و مادر در کودکی این اتفاقا افتاده. حسادت هیچ وقت در 20 سالگی اتفاق نمیفته. یعنی نمیشه که انسانی حسود نباشه در 20 سالگی حسود بشه. ریشه های حسادت همشون از بدو تولد تا 5 سالگی اتفاق میفته. فقط 5 سال اول زندگی و روز به روز رشد و نمو میکنه تا فرد هرچه بزرگتر میشه این حسادت هم درونش رشد میکنه و قویتر و قدرتمندتر میشه. بسیار خوب، فرد حسود چی کار باید بکنه؟ نمیتونه برگرده به گذشته و پدر و مادر یا خانواده یا همسایه یا دوست یا معلمشو بر اثر اشتباهی که کرده باعث شده این شخص عزیز حسادت درونش فعال بشه سرزنش و ملامت بکنه. پس بهتره که یک کار اساسی انجام بده و اون این هستش. هر بار ببینید عزیزان من، دارم تکنیک بهتون میدم. چنانچه فکر میکنی که از قدرت حسادت داری آسیب میبینی و داری رنج میکشی و میخوای از این رنج حسادت آزاد بشی، این یک کار ساده رو انجام بده. تکنیک‌ها و تمرینات دیگه‌ای هم هست که سختن و طولانی هن. این ساده است و اونهایی که انجام دادن جواب گرفتن. روبروی آینه بیست و هر بار به خودت بگو فلانی، اسم خودتو بگو، من بزرگ شدم، من دیگه آسیب نمیبینم، من میتونم همین الان آرزو و رؤیایی که دارم و شروع کنم، حرکت کنم، برنامه ریزی کنم، عمل کنم و بهش برسم. هر آرزو و رؤیایی 60 سالته،
میخوای قهرمان بدنسازی جهان بشی، فقط 5 سال زمان لازم داری. آیا میخوای یک پزشک ماهر بشی و 50 سالته، فقط 15 سال زمان لازم داری تا در سن 65 سالگی تو یک جراح قدرتمند بشی. تو بخوای یا نخوای 65 ساله خواهی شد. آیا تو 20 سالته و از حسادت رنج میبری؟ برو روبروی آینه هر روز بیست. آرزو و رؤیایی که داری رو با خودت تکرار کن و بگو من بزرگ شدم. هیچ کس نمیتونه مانع من بشه برای رسیدن به آرزو و رؤیام. آیا میخوای ثروتمند بشی؟ راه ثروتمند شدن آسانه. بیا من بهت آموزش ساده میدم و راهکار ساده میدم برای ثروتمند شدن. این ثروت چه سلامتی باشه، چه آرامش باشه، چه مبحث روابط باشه، چه اقتصاد باشه، چه یادگیری باشه، همه اینها یه آدرس دارن. من تو جلسات بعدی درباره‌شون صحبت میکنم. اسمشم ساده است، 7 روز تا جاودانگی. یه آدرس ساده بهتون میدم برای این که از حسادت نجات پیدا کنید و چنانچه عزیزی داری که حسود، خواهر، برادر، این پیام منو بذار گوش بده تا بدونه که حسادت عیب نیست. حسادت فقط یک قدرت و نیروی سرکوب شده است از یک رؤیا و آرزو. پس به حسود بی احترامی نکنید و ازش فرار نکنید. راهکار رو بهش بدید. بگی به این دلیل، به این دلیل، به این دلیل، با این آدرس تو یک حسودی و راه درمان حسادتت هم این هستش که روبرو آینه وایستا. آرزو و رویاهایی که فکر میکنی هرگز بهش نمیرسی. در این جهان در حال حاضر تنها حسرتی که انسان نمیتونه ازش عبور بکنه فقط مرگه، که اینم به زودی کشف خواهد شد و انسان از مرگم عبور میکنه. دیگه نیاز نیست تجربهش کنه. و اله حسرتی معنی نداره. هر آنچه که انسان بخواد میتونه انجام بده. پس حسادت نیازی نیستش که در وجودت ادامه پیدا کنه. اگر کسی به تو گفته که نمیرسی، یه نگاه به خودت بکن تو آینه، ببین میرسی. فقط باید انجامش بدی. فقط باید انجامش بدی، اما با آدرس های صحیح و پلاک های صحیح.